ملا داگای ما در وقتش خواندیم، در وقتش. تو خوب بچه هستی. ملا داگای و نقیب ما وقت خواندگیستیم. تو میدی؟ آله خو استاد شو از مصاحبی که استدلال کردی. مولوی صاحب نرگسی که از ما خلاص نمیشی. نرگس استاد شو استدلال کو. اما صحابیه که تنها ذکر میکنه ابوبکر عمر عثمان جمهوری صحابه چرا ذکر بالجر نمیکنن؟ او ابن الحمام گفته است، هدایه گفته است. او بی سواد تو خود جاهل، تو اجهل هستی. آقا دنیا را خود تو خراب کرده، دنیا را خود پیر تو خراب کرده است. و بده با قرآن اگه جواب کرده بیتونی. بله مولوی صاحب سلام علیکم. مولوی صاحب محترم بسیار با عرض ادب میگه یک کلپ تو را به من نشان دادن، مرا گرویدید بیخی ساختی، از این خاطر زحمتت میدم. مدمیجه تو را یک آدم بسیار معتدل، آدم با حوصله از امو گپایت یافتم و خواستم با امرای در تماس شوم. مولوی صاحب بخیر باشین، نوبه صاحب گل سلامت باشین. امی خواستم که یک تعداد میجم و مردمایی که امی زجر بلجر راجع به می زجر بلجر نامشروع میگن، امیره خواستم یک چند شبهه از یار ما به تو ارائه کنم. مولوی صاحب محترم خواه شبهه تان ارائه کن. و شما یک خودت مولوی هستی، چرا دیگه شبهه از اینا رو خود تو باید جواب بدی دیگه، وظیفه ما خو نیست. مولوی صاحب محترم این گپ هم معقول است، ولی عالم تا عالم فرق میکنه دیگه. این گپ خوب بپذیر. من شناختم تو خود دلاغا نیستی، احیای عینابهی صاحب هستی، شناختم تا صدای دیگه روتر خو نیست دیگه. اگر به امرای ما تو خودت مشکل در ذکر بالجهر داری، من میدانم. اگر مقصد ای است که مناظره کنی دیگه همه اینطور بگو، و اگر نه که تو نه نه گوش مناظره خو نمی کنم. مناظره که نمی کنی دیگه، ضرورت نیست. من خود تو ملاستی، ریش سفید عالم هستی، توانایی جواب مشکلات از اونا هم داری، باید جواب بگویی دیگه اگر خودت مشکل نداری. نه همون مشکلات در ذهن ما میچرخه او حواله میتون برای مشکلات حل کنه، چون من سننم از شما کده خورد هستم. محترم هستی هر چی که هست، سنن اوقات مهم نیست. حنفی تو خودت حنفی مذهب هستی نی؟ بله بله ما حنفیست. حنفی مذهب هستی. علامه عبدالحی لکنوی رحمت الله علیه یک رساله نوشته کرده، صباحة الفکر فی الجهر بالذکر. در مجموعه رسائلش هم وجود داره، در جلد سوم مجموعه رسائلش هم از اونجا در اونمو دلائلی که قائلین به منع جهر بالذکر استدلال میکنن، همونا را یک نقل میکنه و الجواب عن هذا الاستدلال و الجواب عن هذا الاستدلال جواب نقل میکنه دیگه. به نظر ما اگر مشکل در ذهن تو با وجود داره، اونا حل میکنن این مشکل تو را. مولوی صاحب محترم او طولانی میشه، خود طولانی. امی کتابای منطق رسائلش میدن که امی قولی که است، قولی امی دلالت قولی اسهل است، اخف است. همین کتابا صورت اخف می بود که خود عبدالحی لکنوی صاحب که در تلفن گپ میزد باز مزه میداد دیگه. ما خود عبدالحی لکنوی نیست. نه امو کلپت بسیار زیبا بود، به شاگردا میگفتی یا به رفیقا؟ بله به شاگردا. تو در موجه یک حواله از شامی دادی صاحب؟ بله از شامی دادیم. امی شامی امی که جر به ذکر تطبیق کرد از بین کاملین و غیر کاملین، در بین احادیث بسیار گپ خوب است. امی شامی صاحب این گپ در کدام جا گفته است صاحب؟ باش ما برف نگیم که در کجا گفته. چاپ بیروتی از یاد که چاپ پولیتی؟ نه از ما پاکستانی است. گپ نیست همون تو بگو. مجلد اول صفحه 660. صحیح است. کتابش چه نام داره؟ مکتب فی رفع صوت بالذکر. نه کتاب سنت است. کتاب گفتم نامش چیه؟
رد المحتار فتاوای شامی على الدر مختار. بسیار گپ خوب قانع کننده گفتی. مولوی صاحب یک قانون فقهای حنفیه است، چون که ما و تو اردوی ما حنفی استیم نه؟ بله. مطابق با اصول احناف گپ میزنیم. این ما نشانت میدم امی کدام اصول فقه؟ اصول فقه. اصول فقه به ما تو مقلدین است یا برای مجتهدین؟ اصول فقه برای مجتهدین است، ما و تو مقلدش هستیم. بس که ما شما خو مقلد اصول نیست که مقلد مجتهد هستیم در فروعات. نه آدم خو ما تقلید نمیکنیم، گپش تقلید میکنیم. نه گپش تقلید میکنیم، اصول از اون خود تقلید کردن نمیکنیم. مولوی صاحب گپ خود تمیز کار داره، اینو خب باید بفهمیم. ما مقلد مجتهد هستیم در فروعات مسائل مستنبطه، نه ای که ما اصولی که مجتهد در از استنباط میکنه در اون مقلد باشیم. تو چطور مجتهد نیستی مقلد هستی باز میگی که سر اصول مجتهدین گپ میزنی؟ گپ نمیزنم، از اصول امور بیان میکنم برات، ما گپ نمیزنم. اصول مجتهد بیان میکنی، خوب سرشی تو نکو قیاس مقلد در مجتهد بکنی، باز اصول برای مقلد هم بیاری. نه تو او مولوی صاحب بحث دیگه است، ای تو برات میگویم. امی اعذار همیشه به سبب ظاهریش بنا میشه، نه به سبب باطنیش. مثلا ناقض از برای وضو اصلش خروج حدث است، نه خواب. همینطور است. خواب ناقض از برای وضو خروج حدث است از نائم، نه خود نوم. نه خود نوم شاباس. ولی ما تمیز کرده نمیتونیم که کدام آدم خو برده یا همی آدم خو برده از این چیز خارج چی یا نشو. این را بنا میکنیم به خود نوم. نوم وقتی که مستغرق شو وضویش هم میشکنه. همینطور است؟ بله همینطور است. بله خیر ببینی. همچنان ما سفر علت اصلی برای قصر مشقت است. مولوی صاحب گل بیاین سر ذکر بیاین سر همین مسئله فتاوای شامی بیاین. شما اینجا بسیار گپ خوب زدی مولوی صاحب، د حوصله تو د زیرکی جانم. امی که میگه که تو تطبیق کردی که یکیش برای کامل است، دیگهش برای غیر کامل. ذکر جر برای کامل جایز است، ذکر خفی برای غیر کامل است. امی تقسیم خو شامی نکرد است، تو کردی. نه تو ندیدی مولوی صاحب گل. خیلی که من عبارت بخوانم. بخوام میشنوم سه. ما بعبارت براتون بخوانم. مطلب فی رفع صوت بالذکر. برو بخوان. بعد قول علامه حسکفی صاحب نقل میکنه که ورفع صوت بالذکر الى خلال عباره اقولو میگه خودش. گوش است. اضطرب كلام صاحب البزازية في ذلك، فتارة قال به حرام وتارة قال انه جائز. وفي الفتاوى الخيرية من الكراهية والاستحسان جاء في الحديث ما يقتضى طلب الجهر به، نحو ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه، ورواه الشيخان. وهناك أحاديث اقتضت طلب الإصرار والجمع بينهما بأن ذلك يختلف باختلاف الأشخاص والأحوال. اشخاص و احوال قبول دارم. کامل و غیر کامل، کامل و غیر کامل خود شامی نیست. اختلاف الاحوال والاشخاص چی معنی؟ میره تو ترجمه خیر مشکل نداره تو ترجمه. احوالش که مزاحم نشه به کسی. صحیح است؟ صحیح. اشخاص به این معنا، اشخاص که جر میکنه او کسی که مؤذن باشه، او کسی که قامت بگویه، یعنی مؤذن و مقیم. یعنی گپ خود سر قامت نیست مولوی صاحب، چرا اون طرف خب امیت هم قبول دارم. ما بسیار به زیرکیت معتقد هستم، امیت هم قبول دارم. ولی امی که تو میگوی کامل و غیر کامل یا خو از اسباب باطنی هستند، باطنی را که تشخیص داده میتونه که اینیش کامل است یعنی غیر کامل؟ شما تشخیص نمیتونید، من برات گپ میزنم. بگو تشخیص. اول امیر پرسان دارم از شما که وقتی همین تعبیر مرا قبول نکردید، ورنه من بعد از دیگه فتاوایی را به تصریح نشان دادم میتونم که کامل و غیر کاملی را خود نشان دادم میتونم، خالی اون طرف نمیرم. خب من عادتم نیست وقتی که سر یک عبارت گپ میزنیم اون را خلاص میکنیم. آره همین عبارت که به اختلاف الاشخاص و الاحوال، صحیح که اینجا دو گپ شد. اول گفتم اشخاص ترجمه کو، ترجمه و تعبیر مرا قبول نکردی. دوم خود تعبیر کردی که اینجا مؤذن و کسی که اقامت میگه او را گفتی. امین اقامت میگه امو را کی تعیین کرد، امو را کی تعیین کرد که تو بیان میکنی. دوم ما خو میگم که به اختلاف اشخاص این مسئله در ذکر است.
در ذکر اینمی اختلاف اشخاص جور کو چه رقم جور میکنی؟ یعنی ما تو خو ملازم به طالب باید کتاب صحیح بچسبانیم، عبارت صحیح بچسبانیم، میره بچسبانیم. بسیار گپ خوب مولوی صاحب. در چشمای تو جان و مولوی صاحب خداوند تو را خیر بده که با استدلال صحبت میکنی. ما که گفتم مرا گرویدید ساخته امو طور است. بشنو اول خو مولوی صاحب گل که الله پاک میفرماید که ادعو ربک فی نفسک تضرعا و خیفا و دون الجهر. ادعو ربکم تضرعا و خیفا و دون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تکن من الغافلین. امی خطاب به کاملین است یا به ناقصین؟ سعی کو تو رفتی دیگه طرف مولش. اگر این گپ میخوای که جوابش خب ازی هم تیر میشم خاطر ازمی هم تیر میشم ازمی هم تیر میشم صبر کو یک دقیقه جور میکنم ما ایچ جانه میرم ما بیخی قطیت هستم ایچ جانه میرم ما خوشایند هستم صحبت هایت با ما بسیار خوشایند هست ایچ جانه میرم صحیح است اول که تو گفتی که گوش کو اشخاص و احوال بر جور میکنم عبارت بعدی حدیثه که تو خوندی که اینیا من حدیث شریف کسی که مرا یاد کنه در ملع او خود ذکر مشروع است ذکر جهر مشروع ما در مواضع مشروع با تو بحث نمی کنم در جایی که جهر مشروع اومده است مثل که تو حدیث خوندی در شیخان ما از او بحث نمی کنم ولی تعجب و تاسف به این میکنم به تو که چقدر عبارت شامی تو مخفی کردی چقدر پرت کردی صبر کو ما میخونم دمیجا ما قدر ساده نیستم مولوی صاحب خب کدایی که تو گپ زدی او بجای خودش ما ساده نیستم نه برگ میخورم نه کام میخورم نان میخورم خوب میفهمم عقل دار میگپا همین چیزی که پرسان کردم اختلاف الاشخاص امیر ترجمه کوی که ما عبارت خود کردیم و نشان بدی اینه نشان بدم گوش باش اختلاف اشخاص به من نشان بدی خلاص امیر بگو اختلاف اشخاص که ما مشکل کردی در عبارت تعبیر قبول نکردی کاملین و غیر کاملین امیر تو تعبیر که من تو بپذیرم خلاص اختلاف اشخاص به اعتبار اختلاف اشخاص که همین تعویلی را که تو کردی امیر شامی رحمت الله تعالی علیه کرده است ولی اشتباه کرده است چرا اشتباه کرده است بنا به اصول حنفیه اشتباه کرده است بله تو کی هستی که فتاوای شامی را میگی که اشتباه کرده تو چی کاره شاباس علمای دیوان قبول داری آلی ما دیگه طرف نمیرم ما فتاوای شامی را که در عبارتش گپ داره تو چی کاره هستی که فتاوای شامی بسیار خوب یک اعتراض کردی بسیار اعتراض خوب ایره رشید احمد جنگویی ایره شیخ الهند اون و سایر علمای دیوبند 20 بڑے مسلمان گفته است که خود گوش باش نه قول شامی قول عبدالحق دیلوی با وجود تبحر علمیشون در باب سنت و در باب بدعت قبول نیست ما برات ثابت نکنم که گوش تو آل خو عبارت مخفی کردی پرت کردی نه گوش تو خلاص امو که گفته باشه اختلاف اشخاص به اعتبار کامل و غیر کامل که تو ترجمه کردی اگر شامی هم گفته باشه اشتباه کرده اشتباه کرده خب گوش کو امی اشتباره که تو امیره که اختلاف اشخاص تو گفتی کامل و غیر کامل یکی بنا به اصول حنفیه را داشتم دویم شامی را امی حکم بنا به علت باطنی میشه یا به ظاهری حکم به علت ظاهری میشه یا به باطنی آقای یحیی عنابی گپ گوش کو میشنم به اختلاف الاشخاص امی تعبیر تو را من نمیپذیرم امی تعبیر مرا که تو نمیپذیری خو این گپ بالکل این گپ تو خو اصلا کدما قابل قبول نیست چرا تو وقتی که در فتاوای شامی رد داشتی چرا از این استدلال کردی خو یک عبارت ما خو صد عبارت اونجا پیش کردیم یک فتاوای شامی خو نبود سر یک اصل گپ میدادی کدما تو وقتی که در عبارت شامی گپ زدی آره تو چی کار هستی که فتاوای شامی را میگی که اشتباه کرده بسیار گپ خوب بسیار گپ خوب زدی بسیار گپ خوب مولوی صاحب اعتراض خوبه کردی خود گوش تو شامی مقلد محض نیست مثل ما یک آدم است مقلد محض خود تباحر داره ما چیستم ما یحیی عنابی در سطح جهان یک فعلا ابو حنیفه زمانش است
یحیای نابایی ابو حنیفه زمان خود است فعلا. حال بشنو. خب بشنو نه. خب بشنو. خب بشنو. خب بشنو. خب بشنو. نام ابو حنیفه را بد نکنین. ابو حنیفه رحمت الله علیه جبل راسخ و جبل راسخه بود، یک جبل یک وتد عظیم در باب دین است و مثل که جلال الدین سیوطی و علمای دیگه از نامش که از نعمان است به عنوان خون ترجمه میکنه و خون در باب فقه بوده. ابو حنیفه زمانش است که پایه‌ای گرفتید تا ابو حنیفه زمان. خب مولوی صاحب شامی یک مقلد محض است مثل ما. قولش قبول نیست. قولش قبول نیست. حال خود تو مرا گفتی تو کیستی؟ گفتم دم زمانم ابو حنیفه هستم. حال گپ تو هوایی نیست اوجه که میگه شامی گفته است کامل و غیر کامل مدار حکم ملت ظاهریش است. نه یحیای عنابی اگه اختلاف الاشخاص نمی معنا را نداره، یک معنای موافق تو بگو ما ببینم که تو چی ترجمه میکنی. خب نداری ترجمه کنی. حال ما زودتر قول کدام یک مولای از مولای حنفیه را ذکر کنم. و خب بسیار گپای غلط هم دارن. شامی نوشته کرده است که سوره فاتحه را با خون نوشته کو، در تعویض نوشته کو به یک نفر خونی بینیش استاد میشه. ایشا چطوری ترجمه کنم؟ غیر باغ ولا عاد فلا اثم علیه و استدلالش است. تو یحیای عنابی سر مسئله دیگه نرو، سر امو هم پس میایم صاحب، پس میایم عبارت شامی را صاحب، امی عبارت شامی را چرا مخفی کرده میجا؟ اول گپ ما بگو که اختلاف اشخاص بگو من نفهمیدم. اختلاف اشخاص شامی غلط کرده. شامی غلط کرده از دمی. کامل و غیر کامل کی کشی؟ یعنی خودش میگه اختلاف اشخاص ما دو نوع داریم، یا کاملین است یا غیر کاملین. اشخاص برای خر و گپ نمیزنه که خر باشه یکیش سگ باشه یکیش خودم دیوانه باشه. در اشخاص انسان ها مراد است. انسان ها یا کامل است یا غیر کامل، اینا مراد است. خب انسان کامل نماز بخونه غیر کامل نخونه، انسان کامل استنجا نزنه آدم غیر کامل استنجا بزنه. آدم کامل فهمیدی 2 رکعت نماز بخونه غیر کامل 1 رکعت. چی گفترای هستی مولا صاحب چی گفترای هستی؟ کامل و غیر کامل در دین اسلام کامل و غیر کامل نیست. کل مسلمان ها علی سوا هستند. ولی عبارت شامی را چرا پرت کردی؟ امی عبارت شامی را چرا پرت کردی نموجا؟ امی عبارت شامی را چرا پرت کردی؟ امی عبارت شامی را چرا مخفی میکنی از طلبا؟ بیشتر تو یک ولاگ امو منصبت معلوم باشه که تو یک دفعه میگی شامی صاحب اشتباه کرده، یک دفعه میگی اختلاف اشخاصی معنا را نداره، باز یک دفعه که تو را میگم خودت معنا کرده نمیتونی دیگه. من چی کنم دیگه؟ مولا صاحب تو مقلد ابو حنیفه هستی یا مقلد شامی؟ من مقلد مذهب سیدنا امام ابو حنیفه. چی شامی چی است؟ شامی چیست؟ شامی چی؟ اقوال مفتابهی و غیر مفتابهی را تمیز کرده. شامی نقل کرده در کتاب خود تمیز خودگاه کرده. عالم عبارت چرا عبارتی همی شامی را تو مخفی میکنی از طلبا و علما؟ او عبارت پسند دارم نشان بدی که میخونمش یاله ما هوایی برات میخونمش. هوایی همی تو از آسمان عبارت حدیث پرت کردی تو خود. اگر بگویمت خفه میشی تو خود تدلیس میکنی، تدلیس بالای علما تلبیس میکنی. امی اشخاصت غلط است تو کامل و غیر کامل بکنی، قطعا غلط است. بشنو عبارت شامی را چرا مخفی کردی؟ عبارت شامی را چرا مخفی کردی جیمالوی صاحب دریشت جان؟ امی کسی که تو را ببینه فکر میکنه که خضر حیات هستی، خضر حیات، ولی دزدیت هستی که دزدیت که عبارت شامی را پرت میکنی. بخیر باشی. اینی تو اینا این تو که خب نه او گپ تقدر او ما بیخی نه تو را قبول دارم نه شامی را دو اشخاص گوش کو. عبارت شامی دمی جای دمی صفحه چه خیر ببینی گوش کو. دمی عبارت پیشتر عبارت شامی رحمه الله که گفت است که می عبارات صاحب البزازیه متفاوت است. تو گفته بعضی احادیث تقاضا میکنه که جهر به ذکر در غیر مواضع منصوصه حرام است.
استدلال کرد از به قول عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه که او خبر شد که تعدادی از مردم عبدالله ابن مسعود عنهما نمیشه عبدالله ابن مسعود صاحب مسعود خب مولوی صاحب گوش کن شنید خبر شد که یک تعداد مردم مثل تو میان در مسجد جمع میشن حلقه ذکر جور میکنن 50 دفعه سبحان الله میگن 50 دفعه لا اله الا الله میگن فاصبحهم صبا وقت در بالایشون رفت گفت شما چطور گفت دیگه جمع شده فاخرجهم من المسجد و قال لهم برشون گفت افقتم اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم ام جئتم ببدعت ظلما شما فوقیت دارید در بالای صحابه رضی الله تعالی عنهم یا ای که بدعت تاریک ایجاد کرده ای. دوم حدیث بخاری شریف میں در کتاب الجهاد شامی رحم الله نقلش داده است اونها وقتی که بلندی بالا میشدن میگفتن الله اکبر پیغمبر الله گفت اربعوا علی انفسکم انکم لا تدون السمع ولا غایبا رحم کنید بالای نفستون صبر کو که دیگه چه بگویم عبارت مخفی کردی خود صبر کو خب بگو من میشنم بگو قربان بگو امی استدلالی که کردیم خب قبلا خودت گفتم خودت قبول نکردی من قبلا گفتم که برو اینمی استدلالات تا یک دفعه برو و پیش امی عبدالحی لکنوی اینا قول بیدلیل هزار کس باشه قبولش نمیکنم خب گوش است بینالین دادمی صفحه 478 است یا رسالهش صفحه 22 است و منها اخراج ابن مسعود رافعی اصوات بقی مطالعهش کردیم رسائلش کلش مطالعه کردیم بله اون گفتم مطالعه کردیم یاره کلش مطالعه کردیم دیگه بگو جوابت میشنم اول برو امی مسند امی عبارت پیش کو برو چی شد؟ مسند ذکر کردم امی مسند پیش کو برو کدام مسند؟ در کدام مسند؟ امی قول عبدالله بن مسعود صاحب مستندن و مسندن پیش کو ما کتاب پیش من نیست که من حافظ خونه نیستم که با تو بخونم این خونم دیگه که کتاب پیش نیست خودش چی میگه ان هذا الاثر و ان ذكره جمع من الفقهاء لكن لم يوجد له اثر في بشنو جوابت آماده هستم خب بگو که مولانا عبداللهی یک بگو میشنم حرکات اشتکانه کردی تو بسیار بد معلوم میشه بگو صحیح است ما بکنیم بد معلوم نمیشه بسیار بد تو بگو که خاطر هوایی دست میکنی بازو گفتم هوایی دست میکنی هوایی مشکات موجود است و مصدق حاکم میپالی بچهش بدروخ بیرون نویس کدای طالبا را بازی میدی مردم را به بیراه میکشی بگو میشنم عبدالله ابن مسعود صاحب امی قولش علامه عبدالحی لکنوی جلال الدین سیوطی در نتیجه الفکر دیگه علما بیان میکنه جلال الدین تو خود حمالت الحطب جور کردی حمالت الحطب خود جور کردی خوش تو طرف پیش میکنی سیوطی کی است مولانا عبدالحی خب بگو خب برو میشنم که میشنوی جلال الدین سیوطی عبدالحی لکنوی رحمت الله علیهما اینا میفرمایند که اثر عبدالله ابن مسعود رضی الله عنهما رضی الله عنه امی است که این اثر اگر چندی که فقهایی را ذکر کرده مگر سند نداره بلکه ثابت از عبدالله ابن مسعود صاحب خلاف ازی است چرا کم خلاف ازی است میگه ای است که اول خویی به بیان سند و این اخراج ازی را حفاظی در کتب کرده باشه او ضرورت داره که تو پیش نتانستی امام احمد ابن حنبل در کتاب زهد خود ایره کلانای تو مثل کوثری پیش داده است کوثری کلانتون پیش داده است ایره مبسوط پیش داده است ایره شامی پیش داده است اونایی که میگه گمان دارن که عبدالله ابن مسعود صاحب مردم از ذکر منع میکردن ما جلست عبدالله مجلسا حتی ما با امرای عبدالله ابن مسعود صاحب در هیچ مجلسی نششتیم الا و ذکر الله فيه مگر در اونجا ذکر کردن چیک میزه مثل تو مثل شما رو واره خیز میزه چیک میزه حالی خود تو سر خیز رفتی حالی تو خود جارب ذکر بالجار چرا میگه وای ذکر بالجار چرا میگه حالی ذکر بالجار چرا میگه ما خود در ذکر بالجار با تو بحث دارم مولوی صاحب او بدر تو قول خدا را رد میکنی خطی خدا صاحب کشتی میگیری او دوره بکم تضرعا و خفیه
خب بگو دماغ خیز بزنی بگو فکر طبیعی بسیار زیاد تو برو دیگه پیش برو تو پیش برو حدیث تا بخون بخون الحمدلله مطالعه وظیفه ما با قرآن اگه بفهمیش شامی را پک کدای شامی را گوش تو گوش تو ای صبر کو اینمی اواله شامی را تو پیش کدای از کتاب الحذر والاباحه چرا از فتاوای هندیه که شامی نقل کرده است در باب صلات علی النبی صلی الله علیه و سلم در اونجا گفته سرام است در اونجا گفته سرام است فتاوای هندیه تو چرا قول شامی را از یک جایش میکشی از دیگه جا پک کردی اشتباه کرده نفهمیده ما خو میفهمم که شامی و تو را واری آدم رد میکنم ما خو مقلد محض نیستم ولی چرا عبارت شامی را پک کردی ولی امی شامی در باب صلات علی النبی صلی الله علیه و سلم در آخر نماز از فتاوای اندیه نقل کرده است که امی ذکر بالجهر حرام است مثل تو را وارد صوفی را گفته است باید حاکم منش کنه تو چرا او را نقل میکنی با طالبای سر جوتل غلط تو تعبیر میکنی که مثل تو واری را گفته مثل ما واری را آقا دنیا را خود تو خراب کرده دنیا را خود پیر تو خراب کرده است و بده با قرآن اگه جواب کرده بتونی نه درختی رفتی استاد شو تو استاد شو خانه نرجس بچش نرجس استاد شو گم شو این نرجس خانه استاد شو ما به طولش برات جور میکنم استاد شو حالا چی گفتم تا جواب از قول شامی که گفته سرام از باب صلات علی النبی صلی الله علیه و سلم در جلد اول جوابش چی داری توفیق میکنه فتاوای اندیه میگه حرام است فتاوای اندیه میگه حرام است فتاوای عالمگیری تو میگه حلال است امی شاگردای تو چر کده رئیس دیگه بخوش کو گوش هستم بگو امیر رحمت الله علیه که گپ توفیق کرده میان احادیث متعارضه و غیر متعارضه را توفیق کرده متعارضه نیست ذکر بالجهر در مواضع غیر منصوص حرام است ذکر بالجهر در مواضع غیر منصوص حرام است اگر پیدا کردی دستم میبرم خب هم یک دلیل دیگه پیش کردی مولوی صاحب یک دقیقه خب یک دلیل دیگه پیش کردی از او صحابیه که ذکر بالجهر میکنه از صحابیه که ذکر بالجهر میکنه پیغمبر الله در قبرش پایین شو حرمت به احادیث وحاد ثابت نمیشه ملاحظه امو خاطره که به حدیث به خاطره که خب بیچاره هستی نه حدیث نمیفهمی حدیث تو برو تو پیش برو از صحابی استدلال کرده بودی قول صحابی در برابر قول جمهور صحابه معتبر است که صحابی ذکر بالجهر میکنه تو میگی دلیل شو ما اونجا حدیث مرفوعه را پیش کردیم حدیث مرفوعه کدوم مرفوعه تو بخون سندش بخون بخوان من برای تو بیکار خونستم ترت تو مرا میگوی بخون تو بخون یک حدیث با سند بخون تو چی کاری حدیث در سند یزود کی است در سند یزود دراج ابی سما هست او حدیث نه نرجس مولوی صاحب نرجسی که از ما خلاص نمیشی نرجس استاد شو استدلال کو اما صحابیه که تنها ذکر میکنه ابوبکر عمر عثمان جمهوری صحابه چرا ذکر بالجهر نمیکنن ما میگویم ما نشون بده یک روایت نفی خود دلیل نداره نفی دلیل نمیخواه تو مثبت هستی دلیل نشون بده او ابن الحمام گفته است ادعای گفته است او بسواد تو خود جاهل تو اجهل هستی اجهل آیا صاحب ادعای نگفته است که پس از اینکه پس بشنو ابن الحمام رحمه الله همام یک سکی بگو چه؟ ادعای را قبول داری ادعای را قبول داری ادعای عدم نقل دلیل برای عدم گرفته نگرفته عبدالله جان جاجوی رحمت الله علیه در البصائر و شاگردش مولوی صاحب نقیب او نوشته کرده در کتاب خود می نویسه بیان میکنه که عدم الروایتی دلیل نیست بلکه روایت العدم دلیل روایت عدم پیش کو ابوبکر صدیق عمر فاروق ذکر نکرده
ملا داگه ما در وقتش خواندیم، در وقتش. تو خب بچه هستی. داگه ملا داگه و نقیب ما وقت خواندگی استیم، فهمیدی؟ آله خو استاچو از صحابی که استدلال کردی، از نرجس خو اولیایی که تو ساخته مثل پیر باده واره ما قدم ما در گردنشان است. اولیا مثل پیر باده قدم ما در گردنشان است، در گردنشان. آره از اولیا تو از مردا کمک میگیری ها؟ در برابر یحیی اونابی در مردا میری کمک نری. بیار گرفتی مولوی صاحب، یادت باشه دیگه قید توحیدی ها پنجه نکنی. برو.